یادتونه توی بازگشت پادشاه آراگورن و گیملی و لگولاس برای متحد کردن پادشاه مردگان به دیدارش رفتن، ولی شاید کسی ندونه که اصلا اون مکان کجا هستش. تا آخر این ویدیو با من همراه باشید چون میخوام در مورد مکان راه مردگان صحبت کنم. دنیای تالکین و سرزمین میانه کلی مکانهای شیطانی و ترسناک داره. مثلا اوتومنو اوایل عصر اول قلعه مورگوت بود و تو اونجا مورگوت کلی موجودات خبیث و شیطانی برای خودش خلق کرد. البته یه مکان ترسناک دیگه هم مورگوت داشت که در زمان جنگ‌های بلریان از یه قلعه شیطانی کارهای خودش رو پیش می‌برد و اون قلعه آنگباند نام داشت که در زیر 3 کوه آتشفشانی ساخته شده بود. یا مثلا قلعه شیطانی ارباب ساورون که بارادور نامیده میشد و درست مثل آنگباند در ارتباط با یه آتشفشان ساخته شده بود. مکانهای وحشتناک دیگه تو سرزمین میانه بودن که به اندازه کافی ترس و وحشت و به انام کل مردم سرزمین میانه مینداخت. مکانهایی مثل بارودانس، جایی که فرودو نزدیک بود کشته بشه، قلعه دولگولور و میناس مورگول همگی جزو مکانهای وحشتناک بودن. ولی یه مکان دیگه وجود داره که کمتر از اون صحبت شده، اما در بین بقیه موارد جایگاه ویژه‌ای داره که اون مکان جایی نیست جز راه مردگان، جایی که آراگورن، گیملی و لگولاس در حالی که به دنبال ارتش مردگان بودن اون جاده رو طی کردن. اما فیلم سوم ارباب حلقه‌ها بازگشت پادشاه نتونست اونطور که شایستش بود معرفیش کنه. تو فیلم سوم ارباب حلقه‌ها بازگشت پادشاه آراگورن تو دانهارو حضور داشت، در حالی که پادشاه تئودن در حال جمع‌آوری ارتش خودش بود و آراگورن که اردو زده بود متوجه شد که اگر میخوان ارتش ساورون رو شکست بدن به سربازان بیشتری نیاز خواهند داشت. بنابراین تصمیم میگیره که به راه مردگان بره و ارتش ارواح رو که مدیون وفاداری به وارث ایسیلدور بودن رو پیدا کنه. تو فیلم به خاطر اینکه محدودیت زمانی وجود داشت اینجوری به نظر میرسید که آراگورن، لگولاس و گیملی قبل از پیدا کردن شهر ارواح ارتش مردگان مسیر کوتاهی رو طی کردن، اما این دقیقاً چیزی نبود که اتفاق افتاد. برخلاف فیلم به کارگردانی پیتر جکسون، راه مردگان تنها راه به سمت ارتش مردگان نبود. این یک گذرگاه زیرزمینی اسرارآمیز بودش که تمام مسیر اون از کوههای سفید میگذشت. همونطور که آراگورن و دوستاش متوجه شدن این مسیر روحان رو به بخش‌های غربی گاندور متصل میکرد. از اونجایی که ارتش هولناکی از ارواح در اونجا وجود داشت، هیچکس از زمان ایسیلدور از این گذرگاه استفاده نکرده بود و به همین دلیل هیچ اطلاعات واقعی از تاریخ این مکان وجود نداشت. و اما میرسیم به اینکه کلاً چه کسی مکان راه مردگان رو ساخته. برای جواب این سوال با من همراه باشید و قبلش اگر دوست داشتید حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا از ویدیوهای خفنمون جا نمونید. مردم روحان داستان‌ها و افسانه‌هایی در مورد مسیرهای مردگان و ارواح خارج شده از اون مکان داشتن، اما هرچی که باشه اهالی روحان بعدها تو اون نقطه از جهان ساکن شده بودن. بنابراین هیچ اطلاعات محکمی از تاریخ این مکان وجود نداشت. با این حال بعید به نظر میرسه که مردم کوههای سفید در واقع مسیرهای مردگان رو از بین کوهها تراشیده و ساخته باشن. به احتمال زیاد این گذرگاه مرموز و زیرزمینی مدت‌ها قبل از عصر سوم، زمانی که ایسیلدور مردم خائن رو نفرین میکرد، از قبل اونجا بوده. با فرض اینکه مردم کوههای سفید
مسیر مردگان رو نساختن، این سوال پیش بیاد که چه کسی اونجا رو ساخته. یه راه حل برای یافتن پاسخ این سوال اینه که امکان داره راه مردگان یک گذرگاه زیرزمینی ساده باشه که در زمان خلقت سرزمین میانه شکل گرفته باشه، یعنی یک گذرگاه طبیعی بدون دخالت هیچکس. همچنین ممکنه این راه توسط یکی از موجودات بینام جهان تالکین ساخته شده باشه. این موجودات خزنده و کرمانند چیزهایی رو می‌جویدن و در اعماق جهان می‌خزیدن. بنابراین شاید بعضی از اونا مسیر مردگان رو در اعماق کوههای سفید ایجاد کرده باشن. البته پاسخ واقعی برای این سوال وجود نداره، اما فقط نشون میده که چیزهای قدیمی‌تر و مرموزتر از ارتش مردگان در سرزمین میانه وجود داشته و همین دنیای تالکین رو جذاب‌تر میکنه. نظر شما چیه؟ یعنی موجودات بینام و خزنده راه مردگان رو ساختن یا کسای دیگه این مکان رو ساختن؟ نظراتتون رو حتما برام کامنت کنید. دوستتون دارم. خدافظ.